اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، درباره مسائل های روز و مخصوصا مسئله فلسطین و مسئله لبنان و حزب الله هر چقدر که مطالب دربارهش دیسکس کنی کم هسته، هر چقدر که ما باید معلومات اضافه شونه کم هسته، لیکن معلومات اضافه کدو و معلومات گین کدو، معلومات از مختلف چینلز گوش کدو ای هم فایده نداره. باید از جای مو چین معلومات جمع کنی یا انفرمیشن جمع کنی که مورد اعتماد و مستند و با انصاف کسته باشه. امروز چینلز یورپی ممالک، امروز چینلز اسرائیل، امروز چینلز امریکا و بسیاری از عرب ممالک اینها غلط پیغامات را و غلط نیوز را برای مردم و دنیای جهان میرسندنه و خصوصا ایره مو توجه کنی که امروز متاسفانه میدیا گیری از منافقین و گیری از کفار و گیری از دشمنان اسلام است. لذا مو دو ویدیوزی پیش کست جور کده درباره ازی که چرا مو باید فلسطین را حمایت کنی، چرا ما باید حزب الله را حمایت کنی، چرا فلسطین یا غزه یا لبنان یا مسئله گریتر اسرائیل که دربارهش معلومات کنی ای بسیار امپورتنت است و اثرات ازی در پاکستان، اثرات ازی در ایران، اثرات ازی در افغانستان، اثرات ازی در میدل ایست، بلکه اثرات ازی در پورا دنیا یعنی خودخنشو میده ما باید توجه داشته باشی و اونهایی که میگه که مسئله فلسطین، مسئله اسرائیل یا گریتر اسرائیل دزمو چی ربط داره، در افغانستان چی ربط داره، در پاکستان چی ربط داره، در علمدار روت چی ربط داره، اینها بسیار کوتاه فکر هستند، اینا بسیار پیش پای خطوط منن مسئله را. حالا که اگر مسئله را مو شما دقت توخ کنی و دقت انالایز کنی و واقعا با انصاف باشی، مو متوجه میشی که اثرات یزید منی سوسایتی از مو وجود داره. خب ما به هر حال در مختلف ویدیوز ما مطالب را میخواهیم عرض کنم. امروز این سیبنه ویدیو است که ما میخواهیم امو فضای عرب ممالک را و فضای منافقین را که صدر اسلام که چی مشکلات روبرو بودک مولا علی علیه السلام و امروز جبهه مقاومت که چی مشکلات که است روبرو هست اور میخواهیم بیان کنم. شما اگر تو کنین که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در بعثت مبعوث به رسالت شد و در مکه که تحریک را شروع کردک، روبرویش کفار بود، روبرویش قریش مکه بود، روبرویش افرادهایی که بود میگفت لا اله الا الله، قل لا اله الا الله تفلحوا، اینا لا اله الا الله که است نمو گفتن و روبرویش ابو سفیان و انسان ها بود که درگیر میشد و خب مشکلات بود برای رسول خدا که چون که ابتدا باید پایه حکومت خورا و پایه می پیامبری خورا ستون های شیره اساس شیره مضبوط میکرد، لیکن روی برویش یک افرادی بود که گفت که مو اسلام را قبول نمونی. جنگ ها شروع شد برای رسول خدا، جنگ ها را انداختک و رسول خدا از مکه که هجرت کرد به طرف مدینه و اونجا هم جنگ ها مختلف غزوات که شروع شد. بس آهسته آهسته که فتح مکه شد از بعد آهسته آهسته منی مسلمان ها، افرادهای فرصت طلب، افرادهایی که اپورتونتی میخواستن از حکومت رسول خدا برای مفادات شخصی خو استفاده کنه، اینها آهسته آهسته پیدا شد، لیکن او تا زور که بیگر یا طاقت بیگر او نداشته کن. لیکن امی که رسول خدا وفات کرد و خلفا آمد و بعض وقت امام علی علیه السلام روبرو شد که یک ادعای از امتی که اینها او چیزهایی که در زمان رسول خدا و ایثار و قربانی بود و آهسته آهسته در او ختم شد. البته وجوهات هم هست، ما گفتم که چرا 23 سال که رسول خدا تربیت کرد آهسته آهسته در زمان امام علی علیه السلام این مشکلات که است اضافه شد. اینها را ما در مختلف سخنرانی ها، مختلف مجالس ها میبره ما گفتم این مطلب را.
خب بر حال را لیده انشالله گوید مگی این میخواستم ایر بگم که زمانی که رسول خدا را مقایسه کنی کمپریزن کنی یا کمپیر کنی که زمان امام علی علیه السلام که زمان امام های بعدی به انتها که فرق هست و اینی بزرگوارها ائمه‌ها را کدی منافقین روبرو میشه کد کفار هم هستن لیکن بیشتر از اینا کد منافقین است که در خود می مکتب یعنی اسلام که است منی کد لباس دین و لباس اسلام و یا لباس بسیار از خود صحابی رسول خدا گفتو اینها آمدن روبروی امام علی علیه السلام ایستاده شد جنگ صفین صورت گرفت جنگ نهروان صورت گرفت جنگ جمل که است صورت گرفت امام حسن علیه السلام که صلح کرد شیر زخمی کرد خنجر زد زیر پایش جنماز را کش کرد در زمان امام حسین علیه السلام و توغمنی که قاضی شرعی ولی انسان ها در زمان امام علی موسی اشعری ولی انسان ها امیتر خلفای بنی عباس خلفای بنی امیه حتی منافقت معاویه را کرد توخکنی که میگه نماز شب میخواند و نماز صبح شی با جماعت قضا هم نبود بسیار ظواهر رعایت مکدک خلافی بچی خون لذا این بزرگوارها روبروی شکسته یک منافقت و نفاق بسیار خطرناک روبرو بود که قرآن هم ای را پیشنگویی کده بود یعنی قرآن درباره منافقین بسیار زیاد تاکید داره یک دویم نکته که میخوایم صدر اسلام را که گفتم کمپریزن کردم کدی زمان رسول خدا بسیار مختصر که زمان امام علی و دیگه امام ها او دمدی زمان از مو هم هسته شما توقعین امروز روبروی گریتر اسرائیل روبروی سیونستا روبروی زی که اینها از نیل تا فرات را میخواه که قبضه خوره یا زمین خور کسته وسعت بیده و حتی اینا مسجد الاقصی هم امکانش داره شهید کنه اگر مزاحمت و یا مقاومت صورت نگره و مسلمان ها بیدار نشنه که بیدار شد نیم نیسته اینهای کار کسته مونه شما توقعین در این زمان گفتم این بزرگوارها مانند اصلا نصر الله ولی انسان ها موسی صدر ولی انسان ها سید عباس موسوی ولی انسان ها رهبر ولی انسان ها اینها در مقابل گریتر اسرائیل ایستاده شد و امام خمینی رحمت الله علیه کدزو بینیشی بسیار بهترین و بصیرت بسیار زیاد متوجه شد که اسرائیل اهدافش بسیار خطرناک است لذا درایش که است یک مزاحمت ایجاد کرد یوم القدس را که است آورد وسط که جمعه الوداع را در یوم القدس تبدیل کنی و الحمدلله در بسیار دنیا ای جای که است افتاد و بیداری اسلامی صورت گرفت لیکن خب بر حال از اول به مومن گرنی که بسیاری مسلمان ها هنوز تبال در خواب غفلت است به خاطر چی به خاطر امو مسئله ای که اهل بیت روبرو بود یعنی امو حاکمای او زمان که منافق بودن این زمان هم مانند سعودی مانند اردن و مانند مصر و مانند ترکی مانند بسیاری از عرب ممالک بسیاری از اسلامی ممالک اینها منافق هستند و اینها هم میگن یعنی ترکی رو تو اردوگان را که هم داد از مسئله فلسطین میزنه مسئله غزه میزنه و عجب که است ناراها میزنه در حق مظلومین فلسطین از رو جازه های دوایی و خوراک و برای تل ابیب و من اسرائیل هم که است رحیمونه خب از این که اشکار منافقت چی است و امت رسول خدا ایروی خیال منه اموتر علمای اهل سنت را بگرد من سعودی من بسیار دیگه ممالکای اسلامی اینها شما توقعین درو چیکار ندارم اذهان مردم را مانند قاضی شوره مانند موسی اشعری ولی انسان ها چطور درو گمراه مونه خب بعض حاکمای از این ممالک ها حتی ملک عزیز پاکستان ما حاکمایشی درو چی کردار ادا مونه این هم باید روزی روشن ولی واضح است که امو غیرت و امو پاکستان که دنام اسلام به وجود آمده اونها را کس بالای طاق اشته و حمایت نمونه مظلومین فلسطین رو فقط در زبان فقط در دروغ که یک نعره و یک سلوگان میزنه دیگه تمام نه نظامی که است یعنی فوجی حمایت مونه نه خوراکی حمایت مونه نه غذا حمایت مونه نه دوایی که است حمایت مونه لیکن از اول به توخ کنی فرزند علی مرتضی فرزند اهل بیت علیه السلام مانند اصلا نصر الله مانند عباس موسوی ولی انسان ها مانند موسی صدر ولی انسان ها اینها درو چیکار مونن اینها درو روبروی دشمن ایستاده و یک عده از اهل سنت که مانند اسماعیل هنیه
که بیدار شدن و آمدن روبروی اسرائیل ساده شدن و طوفان الاقصی که است شروع کردن و اسرائیل که سالها سال اینها را اگر امید غزه اگر 40,000 نفر شهید شد از او که پیشتر اینا در طول مدت امزی مدت ها اینها فلسطین مردمای شرکست مسلمانای شد بسیار قتل رساندن و کشتن به شهادت رساندن. لذا زنی من مو باید مسئله را باید دقت کنی، باید مسئله را باید عمیقا باید نگاه کنی و ربط بدی مسائل ها را، مسائل تاریخ را کدی مسائل امروز را مو باید ربط بدی و انشاءالله ما آینده از نگاه قرآن و از نگاه زی که تاریخ رو چی نگاه باید توخ کنی، تاریخ یهود در مکه چی بود، تاریخ یهود در مدینه چی بود، اینا چی کردارها انجام داد تا مو نسبت به یهود، نسبت به سیونیستا که یک آگاهی پیدا کنی و این کوتا فکری که در منی علم در رود باشی، کوتا فکری که در زراوتان خود محدود کنی، اینها صحیح نیست. از من امیدوار هستم که مسئله که مو چرا فلسطین حمایت منی این مقدمات را که درو گفته ریم و مسلسل که ویدیو درو پست منم اینها را شما توغ من تا آخر شه اسکیپ نکن برادران و ویدیو را اسکیپ نکن، همیشه تا آخر توغ کن. مو تیاری کردم ای تاکه یک آگاهی داده شونه. امروز به خدا قسم که امروز اگر مو رفتن میتونی در فلسطین و یا لبنان و یا ایلا جسمانی مشکلات است، بسیاری رکاوٹ است، مو از قلم خو، مو از سوشل میدیا، مو از ویدیوهای خو مو استفاده میتونی و در این جهات حتی الامکان که همون رهبر گفته تا حتی الامکان هر چقدر میتونی شما کمک کنین این مقاومت را و این مظلومین را تا در این جهات مو حصہ گرفته باشی. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.